ولید خیلی دختر بازه. دوستی با دخترها براش خیلی راحته. شما دوتا امروز به هم چی میگفتین؟ دستم زخمی شده بود. چطور؟ وقتی داشتم توتی رو ناز می کردم منو زخمی کرد. بعد مامانش دستم رو پانسمان کرد. چه خوب. پس خاله رو هم دیدی نه؟ آره، خیلی آدم خوبیه. برام قهوه درست کرد. بعد؟ خب بعدش منم اومدم خونه دیگه. اصلا اونجوری که فکر می کردم نبود. خیلی متفاوته. اگه خالم بد بود این پسره اینقدر بازیگوش نمیشد. حالا بازم دارم بهت میگم. خودت میدونی که اون چرت و پرت زیاد میگه. تو از یه گوشت بشنو و از اون یکی هم بیرون کن. همین کارو میکنم. ببینم این احد اختر کیه؟ دوستمه. برای چی این همه بسته از طرفش برات میاد؟ ها؟ آخه داخل این بسته ها چیه؟ اینقدر گیر نده دیگه. الو، دوباره کاری نکن لطفاً. من با بدبختی آبسو آروم کردم. حتی اگه هدیه‌ام تو این خونه بیاد داستان داریم ما. بده به من. تو حالت خوبه؟ داری شوخی میکنی با من؟ اولا که بدون هیچ حرفی دخترتو میاری و اینجا میذاری. حالا میگی میبرمش در حالی که ازت پرسیده بودم. پزشکی ثبت نامش کردم. تو میدونی چقدر پول هزینه کردن؟ حق با شماست داداش، اما همون وقتم من شما رو منع کردم. منع کردی ولی مانع که نشدی. با رضایت خود دانشگاه فرستادیمش. حالا تو میگی میبرمش؟ زن داداش، شما میدونین که خونه واسه یه عروسی خیلی شلوغه. اون دوتای دیگه هم کوچیکن. نور دختر بزرگه، واسه همین زنم میگفت نور کمک دستش بره. واسه ازدواج که کوچیک نبودن، حالا کوچیک شدن؟ زود باش برو به عمو بگو که نمیخوای باهاش بری. زود باش برو. من نکن. برو. ولی آخه برو دیگه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. زمان برو به زنت بگو که خودش مواظب کارای خونش باشه. زن داداش بذارید حداقل با خود نور حرف بزنم، فقط یک بار. سلام بابا. دخترم به بابات بگو که تو باهاش هیچ جا نمیری. بابا من باهات میام. ببین زمان، به هم قول بده که بعد من از چشم دخترم یه قطره اشکم نباید بیاد. زنده باشی دخترم.
ببینم آوردیش؟ نه داداش نذاشت. چرا؟ مگه دختر تو نیست؟ آره ولی وقتی نخواسته بیاد چی کار میکردم؟ خب راضیش میکردی. عجبا. شمامه وای فایت کجاست؟ باز رمزشو عوض کردی؟ تو چرا از مال خودت استفاده نمی کنی؟ وقتی مال تو اینقدر خوب آنتن میده به اون نیازی نیست. اوهو، تو چه شیک شدی امروز. کجا میری؟ چطور؟ مشکلی داری؟ نه، اصلا به من چه؟ اوه اینجا رو باش. تیشرت جدید، شلوار جدید، کفش جدید. چه خبره؟ انگار از مجله مد میای. مشکل شما چیه؟ غیر از حسودی بگین. ببین، مشکل ما اینه که تو این لباسای نو رو هر روز از کجا میاری؟ چون قبلا یه لباس رو 1 هفته میپوشیدی، اما حالا هر روز یکی. دوستم برام میفرسته. دوستت؟ بیشترشو خودم میخرم. تو که دوباره مراسم رفتن رو شروع نکردی مگه نه؟ به من بگین شما اصلا به من اعتماد دارین یا نه؟ من هیچ مراسمی نمیرم. تو هم تو مراسم نامزدیت از بیرون یکی بیار که واسط بخونه. حالا هرچی. من رفتم. برو. به سلامت. از دست تو. یه چایی برا من بیارید. ولید وایسا. ولید معلومه کجایی؟ میدونی چقدر دنبالت گشتم؟ بس دیگه. تو هر وقت دنبال من میای برام دردسر درست میکنی. وایسا داداش، این دفعه یه موقعیت عالی برات آوردم. راکستار میشی. خودت بشو. من دارم واسه خودت میگم. ببین لطفاً من نمیخوامش. باشه ولی بعد نگی نگفتی ها. بگو. آره همه چی خوبه دخترم. آمادگی های عروسی شهنیلاست. وقتی اومدم اونجا و کارت عروسی رو واسه عموت آوردم، تو رو هم با خودم میارم دخترم. آره هفته بعد میام. باشه تو به کارات برس دخترم. خدا نگهدارت. بیا غذات. ببینم الان شما به بهونه عروسی شهنیلا نور رو میخواین اینجا بیارین که اگه اتفاقی هم نیفتاده بود الان بیفته؟ مثلا چه اتفاقی؟ هرچی. شما خوب میدونین که 1 سال الان از نامزدی میگذره و اینا همش به کوچکترین اتفاقی که داره میفته گیر میدن. من دیگه نمیخوام دوباره اتفاقی بیفته. اونا که خانواده خوبی بودن، هم تعریفشونو میکردن. حالا که فامیل شدیم نمیدونم چرا نمیشه این روزا به کسی اعتماد کرد. منم واسه همینه که میگم بذار همه چی به خیر و خوشی پیش بره. من از این چشای حسود دور و برمون میترسم. نور که خواهرشه، چرا حسودی کنه ها؟ اینم زهر مارم کردی، ببارش. قبلا جایی دیدمت؟ بله منم شما رو دیدم. حافظه خوبی داری. صدای خوبی هم دارم. پس قبلنم اینجا تست دادی؟ بله اومده بودم. بعد من بهت چی گفتم؟ شما الان بشنوین یادتون میاد چی گفتین.
خوب خوندی ولی به دلم ننشست. بله؟ قبلا همینو بهت گفتم، درسته؟ بله. اما این بار به دلم نشست. تو قبول شدی. خیلی ممنون. واقعا ممنونم. یه بار دیگه؟ حتما. آها. سلام. شما اومدین دنبالم؟ شما امروز منو راننده‌تون فکر کنین. باشه. بریم. بالاخره تو آزمون قبول شدم. واقعا؟ بله. بعد مامانم اول از همه به تو گفتم. مطمئنم که شما یه روز خواننده خیلی مشهوری میشین. خوبه، اون روز خیلی دور نیست. بستنی میخوری؟ آره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. میدونی؟ من همیشه این رویا رو داشتم. رویای مشهور شدن؟ نه، بستنی خوردم با تو. ای بابا، عجب آدمی. قبلا اینجا هر روز با من میومدی بستنی خوردن، حالا یکی رو جدید پیدا کرده که به زنگام جواب نمیدی. اوه ستاره بزرگ، به زنگام جواب بده. تو اینجایی؟ نمیدونستم. بی خیال. نور ببین، ایشون دوست دانشگاهمه. ایشونم نوره. بگو بیان اینجا. نه بیان اینجا دیگه. بریم. 2 دقیقه دیگه میام. باشه. نور کجاست؟ خیر باشه. باید حرف بزنی. سر درد داشت، گرفت، خوابید. الان بهش سر دادم، در قفل بود. سلام مامان. علیک سلام. عمر طولانی داری. همین الان من و سمینه دربارت حرف میزدیم و تو اومدی. درباره من؟ آره، داشتیم راجع به ازدواجت صحبت میکردیم. ازدواج من؟ آره، سمینه میخواد که همراه با عروسی اسامه شمامرم عروس کنه. شمامه؟ مامان، من راجع به شمامه فکرم نمی کنم. چجوری میتونی این حرفا بزنی؟ شمامه؟ اما پسرم، در واقع حرف بزنی. شما با خالم در مورد ازدواج حرف بزنی، اما واسه نور. نور؟ بعد مامان اول از همه به تو گفتم.
عجب تمیر، قبلا اینجا هر روز با من میومدی بستنی خوردن، حالا یکی رو جدید پیدا کردی که به زنگام جواب نمیدی. اوه ستاره بزرگ، به زنگام جواب بده. میدونی من همیشه این رویا رو داشتم، بستنی خوردن با تو. عمو اومده واسه عروسی دعوت کنه و میخواد تو رم ببره. نور، بین تو و ولی چیزی هست؟ نه هیچی نیست. ولید به خاله گفته که میخواد با تو ازدواج کنه، نه من. تو باهاش ازدواج میکنی؟ اون دروغگو و دختر بازه. چرا باهاش ازدواج کنم؟ و تازه من میخوام دکتر بشم، نه اینکه زن یه مطرب بشم. اگه تو میخوای باهاش ازدواج کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اون گفته که نمیخواد با یه مطرب ازدواج کنه. اون دکتره. و این هم گفته که تو دروغگو و دختر بازی. دیگه؟ سمینه فقط همینا رو گفت. همه اینا رو نور گفته؟ نه امان، من از تو نمیخوام که نور دیگه اینجا درس نخونه، ولی نمیتونه اینجا بمونه. مگه تقصیر نوره؟ تقصیر خواهرزاده توه. نور که گفت نمیخواد باهاش ازدواج کنه. آره، تقصیر ولیده. شاید هم قسمت. خواهرم همیشه ازدواج ولید و شمامه رو میخواست. این رویای منم بود. حالا تو به من بگو، وقتی عروسی تموم بشه و نور دوباره برگرده اینجا، من چجوری بهش بگم اینا رو؟ اون نمیاد. شمامه میگفت که همه وسایلشو جمع کرده و برده. من از این ناراحتم که دختر من غمگین شده. اون خیلی نور رو دوست داشت، بهش اعتماد کرده بود. اعتماد. حالا خدا بزرگه. بشین. دیدی داداشت اینا نیومدن عروسی؟ اینا چش ندارن خوشبختی یکی دیگر رو ببینن. براشون کاری پیش اومده بود، وگرنه میخواستن بیان. به من گفته بودن. حالا ول کنیم بهانه ها رو. ولی میبینی که هدیه عروسی رو که فرستادن. وظیفه‌شون بود. تازه واسه نور خیلی بیشتر گرفته بودن. این از لطف اوناست، نه وظیفه‌شون که به شهنیلا و نور چیزی بدن. حالا چرا نور میخواد خوابگاه بمونه؟ چرا خونه عموش نمیره؟ من چه میدونم، لج کرده دیگه. وقتی خونه نشوندیش میفهمه، لج میکنه. بعد از 3 سال درس خوندن حالا خونه نشینش کنم؟ گاهی اصلا نمیدونی چی میگی زن.
تو یه چیزیت هست. من؟ عاشق که نشدی. نه. تو صدات درد رو میشه حس کرد. حال دلم خوب نیست. برای آگاهی از پخش روزانه سریال ها کانال دیدی تیوی را سابسکرایب کنید.